همیشه داستانه و افسانه ها از یه اتفاق سرچشمه وجود میگیرن. داستان ماه و خورشید. میگن که قبلا ماه یک سیارک کوچک بوده و خورشیدم آنقدر نور داشته که میتوانست کل زمین را با هم روشن کند. اما وقتی خورشید ماه رو در کیهان میبینه شیفته و دلباخته ماه میشه. برای همین به پیش او میره و به او ابراز علاقه میکنه. اما ماه میگه من یه سیاره هستم و نمیتونم پیش تو بمونم. آن موقع بود که خورشید نورش را نصف کرد و قسمتی از آن را به ماه داد تا پیش او بماند. اما وقتی این کار کرد نصف زمین خاموش شد. چندین سال ماه و خورشید کنار هم تبدیل به بی‌نقص ترین زوج کیهان شدند. ولی بعد از چندین سال ماه حرف دل خویش را باز